سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و خوش و عالی باشه. توی این قسمت قراره به یکی از مهمترین مشکلات و یکی از مهمترین مسائلی که اکثریت شما باش دست و پنجه نرم میکنید رو بررسی کنیم. اون هم چیزی نیست جز این که از کجا تحلیل کنیم، چی جوری تحلیلمون رو شروع کنیم و به کجا ختم کنیم. با من همراه باشید. خب بچه‌ها، اول از همه وقتی که شما یک چارت رو باز میکنید، اولین کاری که باید بکنید، باید ببینید که ساختار اون ارز چیه در تایم فریم روزانه. خب اگر نمیدونید که ساختار چیه، بهتون توصیه میکنم اول از همه برید ویدیو مربوط به ساختار رو نگاه کنید و وقتی که متوجه شدید ساختار چیه، قشنگ جا افتاد براتون، برگردید این ویدیو رو تماشا کنید. اول باید ببینیم ساختار ما در تایم فریم روزانه، بعد 4 ساعته، بعد 15 دقیقه و بعد 5 دقیقه به چه صورته. این 4 تا تایم فریم رو داشته باشید. خیلی مهمه این ساختار. چرا؟ ببینید ما طبق حالا آموزش‌های قبلی که بهتون دادیم، فرض کنید ما روندمون صعودیه به سمت بالا در تایم فریم روزانه. خب حالا من اگر بیام روند تایم فریم 4 ساعتمو بررسی کنم، میبینم در این حرکت به سمت بالایی که در تایم فریم روزانه داشتم، یه حرکت ریزتری رو من اینجا دارم به این صورت. خب قرمز میشه 4 ساعت. حالا اگر که تایم فریم ما عوض کنم برم 15 دقیقه، میبینم هر کدوم از این 4 ساعته ها دوباره یه سری روند توشونه، یه سری ریزموج دیگه توشونه. همینطور 5 دقیقه دوباره یه ریزموجی تو دل اون. پس وقتی که من میخوام یک معامله باز کنم، مثلا معامله به سمت بالا، اول از همه باید ببینم روند تایم فریم بزرگترم چیه. چرا؟ چون اگر روند تایم فریم بزرگتر من صعودی باشه و من بیام در تایم فریم 5 دقیقه معامله فروش باز کنم، خب زور روند روزانه بیشتر از زور روند 5 دقیقه است. خب قطعا از رومون رد میشه، قیمت میره همینجوری بالا، هر چی وا کنیم استاپ میخوریم. ولی حالا اگر من ببینم روند روزانه و 4 ساعته هم مثلا صعودیه، بیام یک معامله در جهت صعود در تایم فریم 5 دقیقه باز کنم، درصد برده این معامله من هم بیشتر میشه، چون که همجهت شدم با موج بزرگ بازار، همجهت شدم با موج اصلی بازار و صرفا یک ریزش کوچیک و یک ریزش در تایم فریم 5 دقیقه یا تایم فریم حتی پایینتر 1 دقیقه دلیل بر این نمیشه که جهت بازار من کلا به سمت پایینه. ناگفته نماند که حرکات اول از همه از تایم فریم کوچیک شروع میشن و به تایم فریم بالاتر میرسن. یعنی اگر یک روند صعودی میخواد تغییر فاز بده به روند نزولی، این تغییر فاز یهو تو تایم فریم روزانه اتفاق نمیفته. از تایم فریم پایین تر، مثلا 1 دقیقه یا 5 دقیقه، این حرکت به سمت حالا پایین یا بالا شروع میشه. پس نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که تایم فریم ها فرکتالی هستن، یعنی تایم فریم ها به هم دیگه وصلن، تایم فریم ها به هم مربوطن. ولی ما از کجا باید بدونیم که یه حرکتی توی تایم فریم 5 دقیقه شروع میشه، مثلا ریزش؟ این حرکت منجر به این خواهد شد که روند اصلی بازار من که صعودی بوده در تایم فریم روزانه تغییر فاز بده و بیاد نزولی شه. از کجا میفهمیم؟ از ساختار. یعنی باید ساختار رو درک بکنیم، ساختار رو متوجه بشیم و نسبت به این عمل بکنیم.
پس توصیه مجدد میکنم اگر ویدیو مربوط به ساختار رو ندیدید حتما تشریف ببرید و این رو ببینید، چون که مهمترین بخش بازار همین ساختاره. چون اگر ساختار رو بلد باشین شما درک میکنید الان کجای بازار قرار دارید، درک میکنید قیمت تا کجا میتونه بالا بره، تا کجا میتونه پایین بیاد، از کجا میتونه برگرده، همه اینها رو متوجه میشید. این تایم فریم ها رو هم که داشته باشید، اول از همه تشریف میارید روی چارت. زمانی که چارت رو باز میکنید تایم فریم روزانه‌تون رو نگاه میکنید. ساختار تایم فریم روزانمون رو رسم میکنیم. مثلا این ساختار تایم فریم روزانه است. یک تایم فریم میایم پایین تر، مثلا فرض کنید قیمت اینجا قرار داره. رنگ اینو من عوض کنم. در تایم فریم 4 ساعته میبینید که قیمت اینجای بازار قرار داره. خب روزانه ما سودیه، اما 4 ساعته من نزولیه. من کی باید وارد معامله خرید بشم؟ زمانی که تایم فریم 4 ساعته من روند سودی گرفت، یعنی همراستا شد با روند روزانه من میتونم وارد معامله خرید بشم و تا تارگت مثلا اینجا باش پیش برم. چجوری میفهمم که تایم فریم 4 ساعته من همراستا شده با تایم فریم روزانه من؟ ببینید این یه تیکه چارت، فرض کنید که روندمون در تایم فریم این روزانه شه، میخوام 4 ساعتش رو بکشم. اینجا جایی که قیمت وارد فاز اصلاحی میشه. ما اینجا فرضاً یه ناحیه پیدا کردیم، سعی میشه اینجا. من رنگ اینو عوض کنم بکنم سبز. خب قیمت داره به سمت پایین ریزش میکنه، میاد میخوره اینجا. خب شما میگی من کجا باید وارد معامله خرید بشم؟ اگر که ویدیوی ساختار دیده باشید گفتم که آخرین سقف و کف خیلی مهمن. بچه این سقف منجر به این کف شده. پس زمانی که قیمت بر میگرده این سقف رو میشکنه، یعنی میتواند روند 4 ساعته من از نزولی تغییر فاز به صعودی دهد. حالا اگر یک BOS یک باس بعد از این شکل گرفت، اینجا جایی که ما میتونیم اطمینان حاصل کنیم که روند 4 ساعتمون همراستا شده با روند روزانمون. حالا هر چی تایم فریممون رو بیاریم پایین تر، روی یک ناحیه مثلا قرار داریم، 4 ساعتمون اینجا بررسی کردیم، میریم مثلا 15 دقیقه‌مون رو بررسی میکنیم، میفهمیم که آقا 15 دقیقه‌مون هم همین اتفاق 4 ساعته توش رخ بده، یعنی این که از 15 دقیقه اون حرکت میخواد شکل بگیره وارد 4 ساعته بشه. اگر یه تایم فریم دیگه بیام پایین‌تر، مثلا 5 دقیقه، قیمت تو 5 دقیقه وقتی به این ناحیه میرسه یه همچین سقفی کفی میزنه. وقتی میاد سقف قبلی خودش رو میشکنه، متوجه میشم که قیمت در تایم فریم 5 دقیقه میتواند روندش از نزولی به صعودی تغییر کند. خب پس وقتی که این اتفاق افتاد، ما میگیم که خب روند 5 دقیقه‌مون صعودی شد، 15 دقیقه‌مون صعودی شد، روند روزانمون چیه؟ روند روزانمون هم صعودیه. این حرکت میتونه منجر به این بشه که تمامی تایم فریم های من در یک راستا و به سمت بالا صعودی قرار بگیرن. پس ما اینجا میتونیم وارد معامله بشویم، چون که روند صعودیمون همراستا شده با در تایم فریم پایین همراستا شده با در تایم فریم بالا. ولی وقتی که قیمت توی اصلاحه و روند من به سمت بالاه، نمیایم توی 5 دقیقه کاری انجام بدیم. پس به این صورت میشه که حرکات از تایم فریم پایین به سمت تایم فریم بالا حرکت میکنن، سوق داده میشن. یعنی از تایم فریم پایین حرکت شروع میشه، به سمت تایم فریم بالا پیش میره. بریم با هم دیگه روی چارت. ببینید بچه‌ها، این الان تایم فریم روزانه است. خب این یه تیکه بازار
قیمت شروع کرده به سمت ریزش دیگه، درسته؟ قبلش هم ریزشی بوده، اومده اینجا یه بالا زده یه پایین زده، شروع کرده به سمت بالا رفتن. خب شما اینجا به خودت میگی که آیا این حرکت صعودی که به سمت بالا اتفاق افتاده، روند من صعودیه در تایم فریم روزانه، روند من نزولیه؟ جواب سوال میدونید چیه؟ آخرین سقف و کف رو مشخص میکنید. آخرین سقف و کف رو که مشخص کردید، میبینید آیا این حرکت به سمت بالا در تایم فریم حالا روزانه یا هر تایم فریم دیگه موفق شده آخرین سقف خودش رو بزنه، تغییر ساختار بده، تغییر فاز بده، کاراکتر بازار عوض شه، به اصطلاح چینج آف کاراکتر بشه؟ خب میبینید خیر، از اینجا شروع کرده به سمت پایین ریختن. پس این پولبکی هم که به سمت بالا اتفاق افتاده، ما میفهمیم که دو تا سقف الان ما اینجا داریم. این کف نتونست این سقف رو بزنه، از همونجا ریزش کرد. پس این یه حرکت کوچیک به سمت بالا هم نمیتونه اینجا رو بشکنه و برای شکستن این کف اقدام میکنه. همین اتفاق هم اینجا میفته. ولی اگر اینجا این سقف میشکست و قیمت به سمت بالا میرفت، شما میتوانستید توی برگشت قیمت، یعنی اینجاها تایم فریماتون مثلا 5 دقیقه، 15 دقیقه، 4 ساعت و روزانه همراستا که شدن، وارد معامله خرید بشید. اما همینجا هم وقتی که میبینید قیمت به سمت پایین برگشته، نتونسته سقف قبلی خودش رو بشکنه، اینجا روند مثلا روزانم نزولی شده. اون حرکتی که بهتون یاد دادم آخرین سقف و کف در تایم فریم های پایین تر بشکنه، اگر خب مثلا توی این یه تیکه بازار اینجا توی تایم فریم 15 دقیقه یا مثلا 5 دقیقه اون سقف و کف های من شکست، روند روزانم ریزشیه. من اگر 15 دقیقه من بیاد آخرین کف رو بشکنه، 5 دقیقه من بیاد آخرین کف رو بشکنه، یه دونه تایید BOS دیگه بده، شما اینجا میتونید وارد معامله فروش بشید. اینجایی که میگم تو تایم فریم 5 دقیقه، فکر نکنید خیلی مسیر گذشته، نه، اون اینجا هست بر فرض مثال رو تایم فریم روزانه. یعنی در واقع شما از سر روند، یعنی از جایی که اون روندتون میخواد شروع بشه وارد اون معامله میشید. پس هیچ گونه نگرانی نداشته باشید. اگر هم میخواید تایم فریم پایین کار کنید، سعی کنید صبر بکنید تایم فریم پایینتون با تایم فریم بالاتون همراستا و همجهت بشه. این نکته بود که شما میتونستید برای اینکه یاد بگیرید چجوری چارتتون رو تحلیل کنید، چجوری تایم فریماتون رو بیارید پایینتر، ازش استفاده کنید. ما از تایم فریم روزانه نمیایم میریم تایم فریم یک ساعته، یا از تایم فریم روزانه نمیایم 8 ساعته، یا از 4 ساعته نمیریم 2 ساعته. اینا یک قاعده قانونی داره: 5 دقیقه، 15 دقیقه، 4 ساعت روزانه. این ترتیبی هستش که شما چه بخواید از پایین به سمت بالا برید، چه از بالا به سمت پایین بیایید، باید رعایت بکنید. خب بچه‌ها، امیدوارم که این ویدیو مورد استفادهتون قرار گرفته باشه. مجدد تاکید میکنم اگر که ویدیو ساختار رو ندیدید، حتما اول اون ویدیو رو ببینید، چون این ویدیو تکمیل کننده اون ویدیوه و خیلی میتونه دیدگاهتون رو بهتر کنه، دیدتون رو نسبت به چارت بازتر بکنه. موفق و مایت باشید. روز خوش.